علیکم مردم، شما در کانال انیگمات فین بسیارم گپ چاپ شده بود نشد 250 تاکسی اکای تشریف 1000 تاکسی ما که مجان جانجال شدیم گپامو گریختای گپای زیادی بسیار شد باز یک برادر ادمنستراتوری رستوران یک کسرای زنگ زدم که دامجاد برآمد داشته باز اونجا رفتیم ان شاء الله میبینیم چی گپ میشه. سلام مردم، خبر آخر فهمیده بودم که نسبت یک تشریف یا دیگه گپی گفتیم بزه گفتگی هم باشیم خیلی هر کس هر خیلی فهمیده برای همین نشد تاکسی 250 و تاکسی 1010 از ما که تشریف میگن که ما خفه شده چی دیگه از پیش کسرای فهمیدیم که امجا در از انتظار شیم از باید برویا در تو بافکم واگن از شوخی کردیم از انتظار میشه میبره خاک چخ میکنیم پیشکیج در کامرا گم که یک اگر که ندیدم شم نیافتم شکی یا اونجا پیگانده هم گفت باز را بخش میپرسم بچه‌ها باز جاتش میکنه انتظار میشیم تو فرامادن شد اونا که تشریف دیدیم اومده است خیلی ای توی برومد خاز میریم هم صحبت میشیم توی در کسرای بوده رفته میشش قرآن موکر خفه نشد. سلام علیکم. سلام علیکم. میگن خفه شده. نه چی خفه میشیم برادر عزیز. نه برای که من راستی گپ اکای تشریف جون همین چیزی که شده بین ما میدونم که نسبت شما تا حال یگان گپ ندارم از سببی که ممکن همی گپی ماپی که در گازت و ژورنال بود اکا ممکن از سبب می نادرست فهمیدم یا که خیلی اکا تشریف من میگم نسبت شما که مردک بود 250 تاکسی کردیم ما در این پلوسی ما بود که یک کاری که ما زوادید کردیم کلید رو آوردیم شما دوامش داده با ما دوامش دادیم اکا ما حاضر گفتم در پیش هم تماشا ببینه که کامرا تماشا داره بخشش اکا تشریف نه بشوی این بخشش خیلی نه که اکا بخشش که ما گفتی که اگه گپ ما پروسا نمیخوام که دامبانی که ما این قسالی که شما میشناسید این قسالی که ما هورمند این قضیه در شوخی شما کالونش دیگه که تشریف من بیام حاضر این نسبت برای یک چیزی که من خیر کردم من نسبت وایرون که تازه نسبت ما اگه چنین گفتن باشه مرحمت گفتم قبول یگان پرابلم نیست راستی من خودت خفه نیستم یکی مثلا شما کار خوب کردین در زندگی اما مثلا همچو یک دوست یا برادر یک همکار که مثلا مدتی چند سال دوستی داریم همکاری داریم و ما با نصیحت نیستم نه که یک سخن میکنیم که اکا منصور که نو بس درباره ما هم من درباره کدوم میگم میزنم در کدوم برنامه خوب مثلا گپ میزنم در نو بس کدوم برنامه میگن که نه 100 بار مثلا چیکو یک بار ببر مثلا ما سخن چی میگن سخن سنجیده بگو به خاطر که مثلا اگه او کی ریخت دیگه رو جمع کردن شب کینه به خدا به همین خاطر من خودت خفه نیستم که آباد بشی کار خوب کرده در زندگی ما چیزی که گفتم راستی گپ گفتی خودت که ناسنجیده و نادیده من مخم پروس همین گپ فهمید و برای که ای پیش خختم راست شب که در اینستاگرام چه مناسب جواب دادم که سوای اگه کار باشه با به خدا من برنامه میخوام فکر کنم که گفتم اکای تشریف گفتم اما اون خفگی دور اگون چی دور که من میگم که نسبت خود اون خفگی ندارم یا بچه قبول یگون پرابلم نیست اگه موفقیت اگه سلامت باشی برادر عزیز خیلی مال هم چی معنا داره در برنامه کشتی رو که دفعه شده خدا ما وقفت کردم دیگه خیلی این اگو کی روزای نزدیک ما در برنامه صحبت ان شاء الله نمی خدا خد یک چند تا نقشه‌های کاری داریم برنامه نوروزی داریم که 21 22 بعد نوروزی نه جمهوری روسیه فدراسیون روسیه سفر کنیم خدا خد بعد همین کارو را بیت من برسونیم ان شاء الله چیگان یک برای برادرها برای مخلصا الان ان شاء الله که یک برنامه خوب اومدم میگم امروز برادر عزیزم که منصور نعمت سلامت باشی نه اکتاش جون یا بوریگا اوزو سلامت باشی بخشش اکا سلامت باشی نه مردم فکر نکنه که ما اگون خارگی داریم اگون زیدی داریم اگون پیشروی داره خاک موجودی که در موبایل گپ چپ چش دیگه ممکن اگه تشریف مرا گفتگی نباشه موبایل که مرا گفتن اکم گپی که چیز هست ممکن ما همین چیز غضب شده باشم میگم در چی برنامه گفتگی باشم در چی گفتگی باشم در برنامه حتی ما همین چیز بخش می‌پرسم اکم پیش یک جون تشکر با خاطری که همون غروری که در دل داشتم را برآوردی بعضی آدم‌ها هستن که خطاگیر هم میکنه در زندگی مثلا میگن که با فوکس چه مثلا سرخم نمیکنه با خاطر همین بزرگی مثلا میگن همون غرور را برآوردی خطاگیر فهمیدی مثال یا دیگر خدی بخشش پرسیدیم که یگان پرابلم نیست عبود باشه ان شاء الله که با همیم ان شاء الله که ولی ان شاء الله که در برنامه با اشتراک میکنیم با شما هم براری کن با ما هم براری کن با شما موفقیت با ما موفقیت با تمام مردم مهاجر که بیرون از تاجیکستان فعالیت میکنن کار میکنن با شما موفقیت تمنا میکنیم
یک باریگه یک جهان تشکر به همه شما هستی که ما هستیم اگر شما نباشیم ما نیستیم سلامت باشین گپ نیست سلامت شکر بر خب اکا جان قبل کنید تو سس گذاشت اکا بهترین شد حتی بخوریم خب اکا جان برای مردم فکر نکنن که اگه تشریف ما خفه چیزی که نسبت ما خفگری هم کرده باشم ما نفسنجیده کار کرده باشم برای کار همه پشت خیر شین خیرتون دوام دادن گیرین